تمام قصه من این است که جوانیم به زیر آوار فقر ماند، زیر آوار فقر کشور ثروتمندم. نه حق سخن گفتن دارم و نه حق سکوت، نه برای خود امید دارم و نه برای نسلی که با امید من در حال رشد است. دلم برای فرزندانم میسوزد. به چه امیدی به دنیا میآیند؟ به امید تکیه‌گاهی که نیست. فرزندم به دنیا نیاد. اینجا خبری از دلخوشی ها نیست. اینجا هر روز پر از حادثه جگرسوز است، هر روز پر از غافلگیری های حزن انگیز. اینجا مردم من برای لقمه نانی روزی 1000 بار جان می‌دهند. اینجا شب‌های کسی پر از ستاره نیست. از آسمان خاک من تنها اندوه میبارد. فرزندم نیا، اینجا جای تو خالی نیست. ما اینجا هر روز امتحان زندگی پس میدهیم و هر روز برای به دنیا آمدن مجازات میشویم. اینجا جای هیچ کس خالی نیست. اینجا خودمانم اضافی. شگان